بالا که رسیدم یه لحظه برگشتم و نگاهم افتاد به باند، به اون سربازا، به پرچم. دلم گرفت، یه بغض لعنتی نشست تو گلوم. فرح پشت سرم بود. نگاهش کردم، لبخند زد، ولی اونم میدونست این لبخند بیشتر شبیه نقابه. بچه‌ها تو ذهنم رژه میرفتن، هر کدوم با خاطره هاشون. چقدر زود گذشت همه چی از اون روزی که تاج رو گذاشتن رو سرم تا حالا. هواپیما حرکت کرد. صدای موتور که بلند شد، یه لحظه همه چیز لرزید، مثل دلم. دستم رو گذاشتم رو صندلی خلبان و گفتم خودم هدایت میکنم تا وقتی از مرز رد بشیم. خلبان فقط سرش رو تکون داد. حس کردم با نگاهش داره باهام خداحافظی میکنه. هواپیما که از زمین جدا شد، تهران زیر پام کوچیک و کوچیکتر شد. شهرم، مردمم، اون کوهها، همه چیز دور شد. توی دلم یه جمله تکرار میشد: برمیگردم، حتما برمیگردم. ولی ته ذهنم یه صدای دیگه میگفت شاید دیگه هیچ وقت. هواپیما که اوج گرفت، یه نفس عمیق کشیدم. از بالا همه چی کوچیک به نظر میرسید، حتی اون همه هیاهو. گفتم ببین محمد رضا، تو تمام تلاشتو کردی، خواستی کشور رو از تاریکی بیاری بیرون، ولی اونا نخواستن ببینن، نخواستن بفهمن. از اون بالا ایران مثل یه قالی پهن بود، پر از رنگ و طرح و زندگی. با خودم گفتم برای همین خاک چه شبها بیخواب موندم، چه تصمیمایی گرفتم که شاید هیچ کس نفهمید واسه چی بود. و حالا همین مردم فریب چند تا شعار پوچ رو خوردن. فرح ساکت بود، فقط گاهی نگاه هم میکرد. شاید اونم مثل من فکر میکرد که چطور یه ملت میتونه اینقدر زود فریب بخوره. من براشون آزادی خواستم، مدرسه ساختم، دانشگاه، بیمارستان، ولی به جاش چی گرفتم؟ فریاد، سنگ، خیانت. یاد روزایی افتادم که مردم تو خیابون برام دست تکون میدادن. همونا حالا به من میگفتن دشمن. از خودشون ناراحت نیستم، از اونایی ناراحتم که مغزشون رو پر کردن از دروغ. اگه کسی اون روزا حقیقت رو میفهمید، میدونست من بدخواشون نبودم. فرمون هواپیما زیر دستم بود. حس کردم دارم واسه آخرین بار آسمون وطنم رو لمس میکنم. گفتم من به خاطر ترس نرفتم، رفتم چون نمیخواستم خونی ریخته بشه. شاید هیچ کس نفهمه این تصمیم واسه من چقدر سخت بود. یاد رضا شاه افتادم. پدرم همیشه میگفت ملت ایران قدر کار خوب رو دیر میفهمه، ولی بالاخره میفهمه. حالا دلم میخواست حق با اون باشه. یه روز بفهمن من چی خواستم، چی ساختم و چرا حالا دارم میرم. توی ذهنم همش یه جمله هی تکرار میشد: شاید بیش از اندازه بهشون آزادی دادی. شاید این جمله درست بود. آزادی بدون شعور سیاسی میشه فاجعه. اونا بلد نبودن با آزادی چه کنن، فقط ازش سوء استفاده کردن. صدای موتور هواپیما یه جور زمزمه داشت. تو اون صدا همه چیز رو میشنیدم: صدای اعتراض، صدای شعار، صدای مردمی که نمیفهمیدن دارن آینده خودشونو خراب میکنن. به خودم گفتم یه روز میفهمن، ولی وقتی میفهمن که خیلی دیر شده. فرح پرسید حیف نیست؟ گفتم همه چی حیفه، ولی من برای تاریخ رفتم، نه برای امروز. شاید نسل بعد بفهمه که چه چیزایی از دست دادن، چه فرصتی، چه آینده‌ای. این مردم ساده دلن، ولی تاریخ این روزا رو فراموش نمی‌کنه. یه نگاه آخر به خاک ایران انداختم. با خودم گفتم من این مملکت رو با فقر تحویل گرفتم، با ارتش و دانشگاه و ثروت تحویل دادم. اگه نمیخواستن دیگه دست من نبود. اینا همش میشه یه درس تاریخی و کاریش نمیشه کرد، فقط میشه سعی کرد با شرف ازش گذشت. به مرز نزدیک میشدیم. یه حس عجیبی داشتم، مثل کسی که داره از خونه خودش بیرون میره ولی هنوز مطمئن نیست برمیگرده یا نه. تو ذهنم همه صحنه‌ها مثل فیلم رد میشد. اون همه سال تلاش، برنامه، اصلاحات، از سپاه دانش تا انقلاب سفید، از برق روستاها تا جاده ها، همه برای آینده‌ای بهتر بود. ولی وقتی چشم و ذهن مردم پر بشه از دروغ، دیگه حقیقت دیده نمیشه. به خودم گفتم تو اشتباه نکردی که خواستی ایران مثل اروپا پیشرفت کنه، فقط زودتر از زمان خودش خواستی. ملت هنوز آماده نبودن. فکر میکردن عدالت یعنی شورش، فکر میکردن آزادی یعنی بی‌نظمی. هرچی ساختی رو با دست خودشون سوزوندن. فرح هنوز ساکت بود. تو چشماش میشد خستگی رو دید، همون خستگی که تو دل منم بود.
گفتم یه روز برمیگردیم این مردم وقتی طعم بی‌نظمی و فقر رو بچشن قدر آرامش رو میفهمن. اون فقط لبخند زد مثل کسی که میخواد باور کنه. بیرون زمین هنوز زمین ایران بود، کوه‌ها همون کوه‌ها، ولی حس من نسبت بهشون فرق کرده بود. انگار داشتن نگاه میکردن و چیزی نمیگفتن. گفتم من به شما خیانت نکردم، فقط خواستم بهترتون کنم. شاید خودشون بفهمن. یه روز یاد وزرا و اطرافیانم افتادم. بعضیا وفادار بودن، بعضیا همون روزای آخر پشت کردن. قدرت تا هست وفا هست. وقتی میری همه نقابشونو میندازن. چقدر زود رنگ عوض کردن بعضیا، حتی کسایی که نونمو خوردن. با خودم فکر کردم اگه میموندم چی میشد؟ جنگ داخلی، خون، ویرانی؟ نه، ارزش نداشت. این مردم خسته بودن، تحریک شده بودن. من نمیخواستم یه برادر به روی برادرش اسلحه بکشه فقط برای حفظ تاج بدون ملت یعنی هیچی. دلم برای ارتش سوخت. اون جوانایی که به عشق وطن خدمت میکردن حالا سردرگم مونده بودن. دستور ندادم بجنگن چون نمیخواستم ازشون قربانی بسازم. شاید یه روز بفهمن که اون تصمیم از ضعف نبود، از انسانیت بود. هرچی به مرز نزدیک میشدیم دلم سنگین تر میشد. به خودم گفتم تو رفتی ولی تاریخ قضاوت میکنه. شاید امروز ناسپاسی ببینی ولی یه روز بچه هاشون میفهمن چی از دست دادن. اون روز دیگه من نیستم ولی حقیقت هست. فرح گفت از مرز گذشتیم. یه نگاهی به ارتفاع سنج انداختم، بعد به نقشه. گفتم تقریبا. بعد یه لحظه سکوت کردم و آروم زیر لب گفتم خداحافظ ایران. ولی من یه روز